حسین شعار ماست، جلیلی افتخار ماست. میگفتن نه ما میریم یک گفتگو میکنیم، توافق میکنیم، بلدیم این کارها رو انجام میدهیم، همه مشکلات هم حل میشود. دیدید دیگه، کلیدم نشون دادن. چی شد؟ آیا حرکت اونها نتیجهش چی شد؟ نتیجهش این شد که خود اونها در پایان 8 سال گفتن نه تنها سانتریفیوژ نچرخید بلکه بساطش جمع شد، نه تنها اقتصاد نچرخید بلکه رشد اقتصادی کشور شد 0، شد منفی، متوسطی شد 7%. این اون عمل کرد اونهاست. سلام بر رئیسی، درود بر جلیلی.